سلام به همه شما همراهان عزیز در کجای این جهان پهناور که بیننده ویدیو ما هستی. سلام میکنم به شما دوستان عزیز، امیدوارم جانتان جور باشه. در کنار مادر عزیزم هستم. قرار ریاکشنی داشته باشیم به دو تا ویدیوی جالب و جذاب و جدید از موضوعات روزی که حتما فکر میکنم به دردتون بخوره و به کارتون بیاد. قبلش کامنت های شما عزیزان رو میخونم. پروان 68 برای ما نوشته ممنون از پخش برنامه‌های خوب و دارای کیفیت اجتماعی. خیلی ممنون از محبت شما و اینکه خوشحالی برنامه ما رو پسندیدین. مرسی، ممنون که کنار ما هستید. همین جوری کامنت بذارید، به ما انرژی بدید. این تک تک کامنتاتونو که ما میخونیم واقعا عشق میکنیم از اینکه این همه انسان با صفا بیننده ویدیوهای ما هست. حتما تا انتها ما رو همراهی کنید. بذاری من دیروز یه نفر اومده سر راه من میگه بحثخانی کمک نکن. باهاشم بحث کردم رفت کار نرد. آقا حالا من بچه رو دارم مثال میزنم، این بچه دل نداره، این بچه لباس نمیخواد، این بچه گرسنه نمیشه، این بچه خونه نمیخواد، این بچه نیاز به محبت نداره. این چه میدونه ایران کجاست، افغانستان کجاست، شیعه چیه، سنی چیه، شیعه چیه؟ چرا به خودت اجازه میدی میگی کمک نکن؟ من خدا هر کی رو بذاره سر راهم بهش کمک میکنم. نیاز داشته باشه، بتونم، در توانم باشه کمک میکنم. ما همه آفریده خدایی. این حرفا رو بریزید دور بابا جان. تو شمالی، من جنوبی ام، این افغانی، من ایرانی ام، تو دینت چیه، من دینم چیه. بابا ول کنید این حرفا رو. انجینر صاحب بابا حرفا درستیه دیگه. ببینید بچه‌ها واقعا اصلا نمی‌دونن. ماجرا نکنیم گوش. آره کلا اصلا بچه‌ها تو سراسر جهان کسی که سن و سالش کمه هیچ درکی از این عقاید و نمیدونم مشکلات بزرگترها ندارن. بچه ها میان زندگی میکنن، فکر میکنن کل دنیا مساحت زندگیشونه، کل دنیا زمین بازیشونه، سرم بازی کنن، بگن، بخندن، حالشون خوب باشه. و از اون طرفم به نظر من هر کسی که آدم، هر نیازمندی که تو زندگیش میبینه اگر در توانش هست باید بره دستشو بگیره. فرق نمیکنه پس فردا شما مثلا تو بهترین خیابونای نیویورک آمریکا دارین قدم میزنید، یه نفر دیدین یه آدم فقیری یه گوشه هستش، به شما دست نیازشو دراز میکنه. اون آدم اصلا برای یه کشور دیگه است، برای تانزانیا است، برای آفریقای جنوبیه، برای حالا هر کشوری فرقی نداره. شما همین که میبینید نیازمند اگر در توانتون بود باید بهش کمک کنید. دیگه به این مربوط نمیشه تو اهل کجایی اون اهل کجاست. به این برمیگرده که آقا یک انسان از یک انسان دیگر تقاضای کمک کرده. چه قشنگ‌تره تو این دنیا غیر از این؟ واقعا بعدش حال خودتونم خوب میشه. این نیازمند بودن میدونی آدم وقتی که دست نیازشو به این نفر دیگه دراز میکنه اصلا هیچ کس دوست نداره این کار رو انجام بده. قطعا خود طرف هم حالش بده ولی دیگه شرایطش اونه، شرایطش سخته. همو درک کنیم یه ذره وضعیتمون بهترم میشه. ما کدام طرف فلان هست از ما؟ بورس جان میری موتر دیگه ما را میبینیم. بهتر این طرف بخیر. که بی آی پی بلند چقدر تفاوتش هست با موترهای دیگه. آه ای دو جمعه یک دیگه گفتیم. بله دو جمعه یک هست. تفاوتش از موترهای دیگه کدر بسیار بالاست. همین مشکل مرا معلوم کن خیلی. چرا دو منزله؟ به خاطر همین بی آی پی که از دو منزله بسیار راحت است، آزاد است. آزاد است. بله. به مخاطر مردم میگن دو منزله دیگه. بله بله آقا خاطر میگن. اگه نه وی آی پی فقط به خاطر خوبیایی که در داخل خودش هست به خاطری رو همین لقب دادن. بله به خاطر همین راحتی بسیار آزاد تو ندیدین بازم میتونن ببینن بسیار میروانی. شما به نمره ما اینا بس های جدید وی آی پی افغانستانه، بنز هم هستن، تر و تمیز هستن، توش راحت میتونید بخوابید، استراحت کنید. فکر میکنم دستشوی اینجور چیزا هم احتمالا باید داشته باشه دیگه، یه سری هاشون آره باید داشته باشه. اونه که خیلی سوپر وی آی پی هن میتونید به راحتی سفراتون رو داشته باشید. بریم حالا ویژگی ها و تکنولوژی هایی که توشون به کار رفته رو با هم دیگه داشته باشیم. میبینی اینجا نوشته است چی؟ پیشترم که گفت دو جمعه یک اینمی هست. آی ماشاءالله این راستی یک چیزی بسیار خاص هست. صد فکر کده یک میمان خانه بیایی دیگه بسیار دیگه افته بیده ببینن دیگه واقعیت میفهمه. بیا این طرف، بیا این طرف، بیا این را ما تصویر بسایی با بیننده عظمی فاصله بتیم. بیش این طرف این اینه بیننده عزیز ماشاءالله میبینیم بسیار دیگه افتم. هر کدامش یک پشتی از خود جدا داره، پشتی جداگانه داره. تو فعلا تو
از این قدم موتر بالا در گرده هیچ شرکتی نیست. میمانخانه تمام عیاره است که سفر داشته باشید. بیخی گفتم اما کسی که را میبینم دیگر که بر قیبت باش تکت خودم میگم با تا در میبارم 100%. منتها آجی صاحب اگر نیت سفر کردیم باز بخیر، باز ما که اومدم اگه میرم موتر نوبت شد بگه نمی هست دیگه خودت مجدد نه باشم به خاطر تو ایران مجبور هستم نگاش میکنم امر مار محمدت بخیر باشی آیسه. بسیار زیاد تشکر خانم آباد، شما یک تصویر داشته باشین از این داخل این تا مؤخر الا باز ما شما قصه خودم یاد داشته باشه میروونی آیسه بریم. قشنگ حکم یک هتل سیار داره خودشون هم گفتن دیگه، امکانات کامل. بعد نکته جالب اینه که کفش هم یه حالت فرش کردن. آره چون بدون کفش هم میرن یه سری بالشتک ها گوشن زمین. آره بدون کفش میرن. آره توی یه ویدیو دیگه دیده بودیم بدون آخه کفش میرفتن. بدون کفش میرن بوی جوراب و اینا اذیت نمی کنه و بوی جوراب ممکنه یکم اذیت کنه. بالش ها رو گوشته حالت پشتی میتونن مثلا زمین هم بشنن کسی بخواه، ولی جای باصفاییه در کل. چند مسافر میبری در کل از می توی جبین؟ 38 38 مسافر؟ بینم تو پشتر بریم بینی دای عزیز شما بین کت من میربانی میربانی آیش سپاییزه میربانی من این موتره وی آی پی را که تعریف کرده گفتم یگانه خوبی موتره وی آی پی است که بوتای خودم میکشی راحت میایی دیجه. دوم شاید اکثر کسا خوبه طبعا بوی پای هست یا شاید بعضی گپای دیگه داشته باشه گفت ما یک امکاناتی هم داریم که اگر یک مسافر در اینجا بالا میشه از بوی پای یا مثلا از بعضی چیزهای دیگه اواکش ها از خود داره؟ اواکش هست، بسیار راحت، یخچال داره، تشنابش فعال هست، دیگه هواخانه بسیار کل چیز. خب این سوال من پاسخ داده شد دیگه، اونجا تهویه هوا دارن، اونجا تشناب گذاشتن یا همون دستشویی ما که اونجا من استفاده دارم. آره مشکلات اینا برطرف بشه. یعنی اگر یک نفر بخواد قهوه هم فرمایش بده همینجا برش جور میکنه؟ بله میکنه. این رایگان توزیع میشه یا با زیج که یک نفر بالا میشه علایده اشتیای قهوه میایه برش پول علایده پرداخت میکنه؟ رایگان است. رایگان است. رایگان است. بله. تا نقطه جایی که سفر داره بخواد. تا جایی که میرسه فقط مگه کلندر دیوار در خدمت شان است. جایی که تا میشن برای تفریح و برای زبسار آجی سه بیشتر مسافر از طرف شب برابر میشن از طرف روز؟ نی شب است، حالا بیشتر مسافر از طرف شب است راحت میباشد. شب راحت میباشد؟ بله از طرف شب است. از طرف روز چند دانه میره در کل؟ در کل از کسی یک سه دانه موتر از ما میره و یک دو دانه قدرت بس میره دیگه کس نمیره. دیگه کسا نمیره؟ نه خیلی. این روز گرما و ترافیک و اینجور چیزا هست، شب اصلا میخوابن مسافران. آره شب قشنگ میرن میخوابن به مقصد میرسن بلند میشن و حالا اگه سحر مثلا بخواه حرکت کنن صبح میرسن، ولی اگه شب بخواه من دیگه خیلی شبتر میرسن. خسته نمیشن تو را. آره و از طرف شب باز شاید از اونام چون رش زیاد میشه بیشتر کسا دوست دارن سفر از طرف شب آرام است. میدونی کدام سر صدا میرن؟ میارم از اون طرف باز کلان شب است. خب امکانات دیگه دیجه چی هست بجز قهوه؟ یا نشان داد که کسی که بخواد قهوه فرمایش بده نوش جان بکنه این خود بس میتونه راحت استفاده بکنه. در... یخچالش هست. یخچالش هست. پاکتش نابشان فعال است. دیگه این تو راحتی داره که چکیاج از اون مطارای چیز که میباشه ساده دو چوکی میباشه بسیار قید اما این بسیار آزاد است. یک نفر اگه بخواه اینجا میشینه راحت است چون بخواه روی مویچه چیست بیخی بخوستن که برای فامیلی خب بیخی راحت است. تفلخشان مریض میداشته باشن قرار این پشتی است راحت خواه میشه. یک چیز دیگرم اینی چوکی ها چوکی تلایی گفته میشه یا دیگه بی آی پی گفتم هجا چوکی جیگری ما میگه میشه با رنگ موتر میخوانه. یکان دا از کنفرانس ها که برگزار میشه باز چوکی های اول و کلان ها میتنه هم کسایی که کمه که یا دیگه اگه دارک باز پول زیاد میتن؟ پول نی پولش یک قیمت هست. خود شاید تکت از اینا فرق بکنه از بشترها فرق میکنه؟ پولش یک قیمت هست. یکان تا این توار دوست رفیق میگه یک چوکی پیش دیگه بازارم مشکلش علاست. کاش ده تیاره میگم میبود که فقط میری یک دونه پاشگک میتید دیگه معلوم نمیشه کدام چوکی برابر میشه. ولی اینا که میخوابن مثلا جالبه، ولی
از اون طرفش یکم ایمنیش ناجور نیست. آره. خدای نکرده، خدای نکرده تصادفی چیزی رخ بده، میدونی هیچ کمربندی، هیچ چیز ایمنی دور خودشون ندارن دیگه. میدونی چی میگم؟ آره. ولی خب از اون ورش برای کسایی که حالا بیمار دارن، نمیتونه مدت طولانی بشینه و بعد خوابیده مثلا منتقلش کنن یه جای دیگه، از اون نظر خوب میگم یه خوبی داره یه بدی داره دیگه. بعد هر دو جنبه رو با هم دیگه داشته باشی. بخیر سلامت باشی یوسف. میربونی بریم بیرون بریم. بریم دو عزیز بیاین بیرون. این بود از اتوبوس های سوپر وی آی پی دو منزله جدید افغانستان. البته ما میگیم اتوبوس داخل ایران، ولی خب توی افغانستان بگم میگن بس. آره یه مدل گویش خود مثلا واژه انگلیسیش رو که حالا توی آمریکا اینا بیشتر استفاده میشن بس، آره اونجوری استفاده میکنن، ولی ما اتوبوس میگیم دیگه. این از قدیم دو تا شیکیه. آره جفتش هم یکیه به هر حال. امیدوارم لذت برده باشید. این تکنولوژی هایی که داریم با هم دیگه میبینیم، این پیشرفتی که داریم میبینیم، شاید چند سال پیش نبود تو افغانستان، ولی الان توی افغانستان اتوبوس های مدرن داره استفاده میشه. دیگه اینجوری سفر رفتن این باشه که از نقطه A شما خودتون رو برسونید نقطه B. الان از نقطه A که به B میرسونید، بعد خودتون رو قشنگ سر حال داشته باشید، بتونید راحت بخوابید، بتونید از دستشویی یا همون تشناب اونجا استفاده کنید. گفتش که اگر قهوه‌ای میخواین، اگر آبی میخواین، نوشیدنی میخواین، آره بعد راحت بگذرونید اون طول سفرش. از قدیم گفتن دیگه نصف بیشتر سفر همون حال خوبه توی مسیره که بعد به خوبی و به خوشی بگذره. این تکنولوژی، این خدماتی که فراهم شده برای مسافرین عزیز، باعث میشه که اون کسایی که میخوان سفر کنن به راحتی سفر داشته باشن. روز به روز هم یه چیزای جدیدتر میاد، تکنولوژی جدیدتر میاد که مردم راحتتر سفر کنن. آره قطعا این چیزی که الان ما داریم میبینیم، شاید 10 سال دیگه بیایم مثلا یه ویدیوی دیگه بیایم بذاریم، کلا اتوبوس ها مثلا یه چیز دیگه شدن. تکنولوژیشون، راحتیشون یه چیز دیگه شده. ولی اینکه آدم درجا نزنه خوبه دیگه. الان ببینید پیشرفت کردیم، دوباره 5 سال دیگه یه اتفاق دیگه. و امیدوارم تکنولوژی های روز دنیا به کشورهای ایران و افغانستان و تاجیکستان و ازبکستان بیاد. اتوبوس های مدرن، اتوبوس های بروز، آره همگام با تکنولوژی روز دنیا بریم جلو که مسافرین هم بتونن راحتی بیشتری داشته باشن. مرسی از همراهیتون. لینک ویدیو اصلی رو براتون داخل دیسکریپشن قرار میدم، از کانال اصلی میتونید تماشا کنید و حمایتشون کنید. یادتون نره برای حمایت از ما میتونید این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب داشته باشید و ویدیوهای ما رو برای دوستان و آشنایانتون بفرستید. تا یک برنامه دیگه شاد و پر انرژی باشید. فعلا خدافظ. در پناه خدا باشید.